سلام دوستای گلم، امیدوارم که مثل همیشه عالی باشید. امروز میخوایم بریم یک جنگل بسیار زیبا در نزدیکی مشهد که فقط 15 دقیقه با مشهد فاصله داره. به این دره و جنگل میگن دره مجنون و در جاده طورقبه بعد از باغ پونه واقع شده. بریم با هم این جنگل زیبا رو ببینیم و از زیبایی‌های بکرش لذت ببریم.
خب دوستان، همینجوری که ملاحظه کردید مکانی بسیار آرامش بخش و طبیعتی زیبا داره که با توجه به اینکه مسافت خیلی کوتاهی داره تا مشهد میتونه گزینه خوبی باشه برای پیکنیک های خانوادگی و یا پیاده روی. ممنون که همراه من بودید. لطفاً نظرات خودتون رو برام کامنت کنید و اگر از این ویدیو خوشتون اومد با لایک کردن از من حمایت کنید. موفق و پیروز باشید. خدا نگهدار.